سلام بچه‌های زیادی ازم خواسته بودم ادیت حرفه‌ای‌تر با نرم‌افزار کاین مستر روی گوشی موبایل آموزش بدم و توی همین ویدیو به خواستتون میرسید و آموزش 0% کاین مستر رو خواهید داشت. ولی این اولین و آخرین قسمت نیست، بهتر بگم اولین قسمت نه آخرین قسمت نیست، ولی قرار قسمت‌های بیشتری رو در کنارش منتشر کنیم و اگه کانال سابسکرایب نکردید حتما جوین بدید که این ویدیو رو از دست ندید. سلام، محمد فتحی هستم به کانال دوست. خیلی خوش اومدید. اینجا آموزش‌های ادیت ویدیو، ادیت عکس، طراحی تعداد یوتیوب شده، کسب درآمد دلاری و هر آنچه که یه یوتیوبر از 0 تا 100 لازم بدونه منتشر می‌کنم. اگه اولین باری که به کانال میاد ممنون میشم یه لایک گنده به این ویدیو بکوبید. مرسی که حمایت میکنید و اگه حمایت نمیکنید هم مثل همیشه بریم نظراتتون رو بگید. بچه‌ها وقتی نظر میدن من سعی میکنم همون نظرها رو ببینم که چطوری میتونه کارم رو بهتر کنم. دقیقاً مثل همین ویدیو که پیشنهاد خود بچه‌ها بود توی پست کامیونیتی که من گذاشتم و اگه دوباره میگم مثلا همیشه سابسکرایب نکردید یه کوچولو یه ثانیه زمان داره این دکمه سابسکرایب رو بزنید. حمایت بزرگی از من کردید. میتونید بعداً بیاد ویدیوها رو ببینید اگه دوست داشتید. اگه ویدیو رو دوست داشتید ببینید خب بهتون پیشنهاد میشه و کلیک نمی‌کنید. به همین سادگی. بریم سراغ ویدیو. My reflection, thinking about what you mentioned. It was supposed to be the one to take every last pain away. Nothing on our loving, maybe time told us that we were different. Did it break you down? Staring at the ceiling.
مرسی که این ویدیو دیدید. مثل همیشه اگه نظری دارید، ویدیو بعدی دارید، خواسته خاصی دارید و فکر می‌کنید یه عنوانی هست که خوب میشه من در موردش ویدیو بسازم، حتما کامنت کنید. هشتگ توشو یادتون نره که بتونم اون کامنتایی که می‌دونم بچه‌ها که دارن ویدیو می‌بینن اون خاطرهای دفعه هستن ازم چی می‌خوان بدونم تشخیص بدم و الله